توی این ویدیو قرار بریم سراغ مبحث خیلی مهم پیمونه ها که خیلی لازمه برای پخت کیک بدونین که پیمونه ها چه کاربردی داره و هر کدوم از این قاشق‌ها چه معنی میده. سلام، من پرکیک هستم و به این آموزش خیلی خوش اومدین. قرار داخل این آموزش درباره پیمونه‌های اندازه‌گیری صحبت کنیم. تا حالا براتون پیش اومده که بدونید کدوم قاشق اندازه‌گیری درسته، قاشق چایخوری کدومه، قاشق پیمونه‌های اندازه‌گیری لیوانی کدومه؟ قطعاً همه تا حالا مشکل خوردیم و برای اندازه‌گیریتون موندین که کدوم از این قاشق‌ها درسته. قراره توی این ویدیو درباره پیمونا و نحوه اندازه‌گیریش کامل و جامع صحبت کنیم تا دیگه هیچ مشکلی درباره اندازه‌گیری مواد اولیه بیکینگ پودر، وانیل، آرد و همه مواد اولیه نداشته باشیم برای پخت کیکاتون. با ما همراه باشین. بچه‌ها ما دو تا پیمانه داریم. به اینا میگن پیمانه‌های لیوانی و به اینا میگن پیمانه‌های قاشقی که معمولاً یه سری جاها با هم دیگه فروش گذاشته میشه، یه سری جا هم پیمانه جدا، لیوانی جدا، قاشقی جدا که حالا همه مدل جنسی داره، پلاستیکی داره، فلزی داره که حالا قیمت‌های مختلفی دارن. فلزی مقدار دقیق تره ولی من چند سال خودم با اون پلاستیکی ها کار کردم و اونا هم کاملا درست و اصولی بودن. فکر نکنیدش که اونا مناسب نیستن و حالا فقط فلزی ها خوبن. میایم اینجا نگاه میکنیم، میبینیم چند تا قاشق ما داریم. بزرگترین قاشقی که ما داریم می‌بینیم روش چی نوشته 1 TBSP. درسته؟ این شد بزرگترین قاشقی که ما اینجا داریم. بقیه‌اش هم غیر این قاشق ما 4 تا قاشق دیگه داریم. من این قاشق رو میذارم کنار. این قاشق به عنوان یه قاشق غذاخوریه. قاشق غذاخوری هستن که حالا باش غذا می‌خوریم. این دقیقاً اندازه حجمش اندازه یک قاشق غذاخوریه. این بزرگترینه. من این قاشق رو بین این 4 تا قاشق میذارم کنار و جدا حسابش می‌کنم. این یه دونه قاشق غذاخوری کاملاً جدا واسه خودشه و هیچ کدوم از این قاشق‌ها با این پیمون اندازه‌گیری مقایسه نمیشه. ولی بدون یه قاشق غذاخوری خواستیم با این اندازه‌گیری می‌کنیم. مورد بعدی نوشته 1 TSP. این حروفش با هم فرق میکنه ولی اصلا نمیخواد به حروفاش توجه کنیم، به اندازه‌اش هم توجه کنیم کاملا قابل فهم هست و متوجه میشیم. این بعدی که ما داریم میبینیم قاشق یه قاشق چایخوریه. این شو غذاخوری به کنار، این شد یه قاشق چایخوری. اوکی درسته؟ بعدی چیه؟ نوشته 1/2 TSP، یعنی نصف این قاشق چایخوری. من این ستای بعدی رو با قاشق چایخوری اندازه‌گیری میکنم. غذاخوری رفت کنار، این شد بعدی شد چایخوری و ستای بعدی با قاشق چایخوری مقایسه میشه. این شد یه قاشق چایخوری. بعدی نوشته 1/2 TSP، این شد نصف قاشق چایخوری. بعدیم چیه؟ بعدیم 1/4 TSP، یعنی 1/4 قاشق چایخوری. بعدی چیه؟ 1/8 TSP، 1/8 قاشق چایخوری که توی یه سری از پیمونه ها ما قاشق 1/8 اصلا شاید نداشته باشیم، مهم نیست. اگه نداشتیم شما 1/4 نصفش رو پر کنی، همون 1/8 رو به شما نشون میده. قبل از اینکه بریم درباره پیمونه‌های لیوانی صحبت کنیم، لطفاً صفحه ما رو سابسکرایب کنین و این ویدیو رو لایک کنین تا به ما انرژی خیلی بیشتر بدیم برای تولید ویدیوهای با کیفیت بیشتر. نگاه کنین، این پیمونه ها معمولاً 4 تا پیمونه هستن که به عنوان لیوانی گفته میشه. داخل هر کدوم توی این مدل نوشته شده. روی نوشته چی؟ 1 کاپ. یعنی چی؟ یعنی 1 پیمانه، یعنی همون 1 لیوانای فرانسوی خودمون هستش که ولی اندازش کاملا با اون لیوان فرانسوی فرق میکنه. میخواستم برای اینکه ذهنتون متوجه بشه که منظورم چی هست مثال زدم. میگن یه لیوان 1 کاپ و به عنوان 1 پیمونه از این ما استفاده میکنیم. بعد از این پیمونه که بهش میگن 1 کاپ، میگردیم دنبال پیمونه بعدی که بزرگترین بین این سه تا هست، میشه این پیمونه که داخلش نوشته 1/2 کاپ. یعنی چی؟ یعنی نصف این پیمونه. ما همه این سه تا رو با پیمونه 1 کاپ اندازه‌گیری میکنیم. شد 1 کاپ، این شد نصف 1 کاپ. یعنی من نصف اینو اگه پر کنم به من این 1/2 کاپ رو میده. بعدی چی میگه؟ میگه 1/3 کاپ. یعنی چی؟ یعنی 1/3 پیمانه اصلیه. یعنی من 1/3 این لیوانو پیمونه رو خودم پر کنم میشه این پیمونه، یا اینو پر کنم بریزم داخل، 1/3 این پیمونه رو ازش فضا میگیره. و مورد بعدی 1/4 1 کاپ.
و باز هم مثل ما بقیه 1/4 پیمونه اصلی رو پر کنم، میتونم از این پیمونه استفاده کنم جایگزین. و اینا شد پیمونه های لیوانی که ما زیاد از این پیمونه داخل کیک های پایمون استفاده نمی‌کنیم، مثلا استفاده نمی‌کنیم، ولی برای اینکه به شما معرفیش کامل انجام بشه توضیح دادم معرفی کردم. و ما توی آموزشمون همیشه کلا از ترازو استفاده می‌کنیم. حالا نحوه اندازه‌گیری کردن داخل این پیمونه به چه شکله؟ من نمیام مثلا الان یه کوین ظرف آرده اینو بزنم داخل آرد بگم خب یا شد این یه پیمونه اوکی تمام شد رفت. نه بچه‌ها، مثلا فکر کنید الان یه پیمونه قاشق، مثلا حالا قاشق معمولی هر چیزی، و اینجا الان ظرف آرد منه، من آرد دارم میارم میریزم داخلش، قاشق به قاشق پر میکنم. پس چی، من کل یک کاپ حالا از آردی که میخوام نمیزنم داخل ظرف آردو بگم این درست شد، من میام با یه قاشق دیگه داخل این پیمونه رو پر از آرد میکنم و این شد یه پیمونه. حالا اینجا قطعا کپه میشه و جمع میشه، من میام با یه وسیله صاف دیگه، مثلا از پشت این استفاده میکنم برای این متوجه شید، میکشم روی سطح پیمونم تا بشه سرصاف. پس یعنی اگه کپه طور آرد بود اون اشتباهه. وقتی که قاشق توش آرد کردیم بدون هیچ ضربه زدن و تکون دادن و اینجور داستانایی روش صاف میکنم و این میشه یک پیمانه، چیزی که من داشتم ازش پر میکردم، حالا آرد، پودر کاکائو، شکر، هر چیزی که هست. به این شکل تک تک پیمونه ها رو من اندازه گیری میکنم و ازش پر میکنم. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا آخر نگاه کردین و هر سوالی براتون پیش اومد لطفا برام کامنت بذارین، جوابش رو بهتون میدم. قراره داخل این صفحه از 0 تا 100 پله پله با هم دیگه پیش بریم و تمام مشکلاتتون درباره پخت کیک رفع بشه و از شما یه قنات فوق العاده حرفه‌ای بسازیم. راستی درباره کار کردن با فر، توستر، همه اینا یه ویدیو کامل براتون ضبط کردم. این بالا براتون لینکش رو میذارم، بزنین روی لینک و ویدیو قبل رو هم نگاه کنین تا مشکلاتتون درباره فر هم حل بشه.